دوستان سلام، خیلی خوش اومدید به کانال AI with Code. این هفتمین جلسه از دوره آموزش 0 تا 100 پایتون برای هوش مصنوعی هستش و تو این جلسه قصد داریم که راجع به لیست ها در پایتون صحبت کنیم. مبحث لیست ها مبحث مهمی هستش، چون که حالا ما توی اکثر کد هامون میایم و از این لیست ها به نحوی استفاده میکنیم. فقط قبل اینکه من وارد بحث لیست ها بشم میخوام یک توضیح خیلی مختصری راجع به دیتا استراکچر یا همون ساختار داده ها در پایتون بدم و بعدش وارد بحث لیست ها بشیم. خب بذارید من وارد اسلاید ها بشم. خب ساختار داده ها توی پایتون به صورت کلی به دو دسته ابتدایی، یعنی حالا پریمیتیو، و غیر ابتدایی یا نان پریمیتیو تقسیم میشه. ما با این ساختارهای ابتدایی توی حالا جلسات گذشته آشنا شدیم. حالا جلسه‌ای که راجع به متغیرها صحبت کردیم، ما این ساختارهای اینتیجر، فلوت، استرینگ و بولیان رو بررسی کردیم و از اینجا به بعد کار قرار هستش که ما بیشتر بریم راجع به ساختارهای غیر ابتدایی، یعنی همون لیست ها، دیکشنری ها، تاپل ها و ست صحبت کنیم. حالا موضوع این جلسه‌مون راجع به لیست ها هستش که حالا این جلسه خیلی راجع به اونها صحبت میکنیم. یه تفاوتی که بین حالا ساختارهای ابتدایی و غیر ابتدایی وجود داره و مهمترین تفاوت هستش اینه که شما توی ساختارهای ابتدایی در واقع فقط یک مقدار میتونستید بیاید توی یک متغیر ذخیره کنید. فرضاً میومدید مینوشتید که حالا مثلا A مساویه با فرضاً 20. پس یه دونه مقدار رو توی یه دونه متغیر ذخیره میکردید. ولی وقتی که حالا صحبت از حالا ساختارهای نان پریمیتیو میکنیم، ما بحثمون روی این هستش که بیایم مجموعه ای از مقادیر رو توی یه متغیر ذخیره کنیم. مثلا توی همون متغیر A بیایم حالا مقدارهای فرضاً 2 3 4 5 رو بیایم ذخیره کنیم. یعنی دیگه یه دونه مقدار نیست، چند تا مقدار. حالا صرفاً هم فقط حالا عددها نیستن، میتونه حالا این در واقع متغیرهای ما استرینگ باشن، میتونن بولیان باشن و حالا چیزای دیگه. خب پس این جلسه قرار هست که راجع به لیست ها صحبت کنیم و حالا توی جلسات آینده میریم سراغ دیکشنری و تاپل و حالا ست. خب من وارد محیط گوگل کلاب شدم و حالا بیشتر اونجا راجع به لیست ها صحبت کنیم. خب شروع کنیم راجع به لیست ها صحبت کنیم و ببینیم که حالا اینها به چه صورت تعریف میشن و چطوری میتونیم با اونها کار کنیم. ببینید لیست ها یک مدل از اون ساختارهای داده هستن که ما با استفاده از اونها میتونیم بیایم و مجموعه ای از مقادیر رو حالا توی یه متغیر ذخیره کنیم. بذارید من شروع کنم به نوشتن. فرض کنید مثلا من میخوام چند تا عدد رو بیام توی متغیر ذخیره کنم. فرضاً حالا اسم لیستم رو بیام بذارم لیست 1 و یه سری عدد رو بیام توی این ذخیره کنم. ببین لیست رو ما با براکت نشون میدیم، یعنی این علامت براکت نشون دهنده لیست هستش. فرضاً من میخوام اعداد 10 11 12 13 14 و 15 رو حالا بیام توی این لیست 1 ذخیره کنم. الان ببینید لیست 1 ما میشه مجموعه حالا این اعداد. اگر که من بیام تایپ این رو بگیرم، میبینیم که تایپش از نوع لیست هست و حالا اینجا مشخص میشه. شما میتونید حالا با دستور لن بیایید و طول این لیستتون رو مشخص کنید، یعنی چند تا آیتم یا چند تا عنصر توی این لیست وجود داره. فرضاً حالا توی این لیست 1 ما 1 2 3 4 5 و 6 تا آیتم داریم. پس من اگه بنویسم لن لیست 1، حالا عدد 6 رو به من نشون میده. خب لیست ها فقط حالا متغیراشون از نوع اینتیجر و حالا فلوت و اینا، یعنی عددی نیستن. ما میتونیم چیزهای مختلفی توشون بنویسیم. فرضاً من لیست 2 رو میخوام اینجوری تعریف کنم.
لیست 2 ما مثلا حالا ترکیبی از اینا همه باشه، مثلا استرینگ باشه، فرضاً کلمه AI with code و حالا یه عدد باشه فرضاً 2025 و مثلا یه دونه بولیان باشه مثلا تو. خب الان این هم باز یه لیست هستش و هیچ مشکلی نداره. ما 3 مدل از حالا داده ها رو اومدیم توی اون نوشتیم. تایپش هم اگر من بگیرم، تایپ این لیست 2 خب از نوع لیست هستش و لنش هم میتونیم نگاه کنیم که 3 هست. خب پس تا اینجای کار حالا یه مقدار راجع به لیست ها صحبت کردیم و تقریبا فهمیدید که لیست ها به چه صورت تعریف میشن. ما یه لیست خالی هم داریم که اینو توی کدها زیاد استفاده میکنیم. این لیست خالی مثل یه جعبه میمونه که مثلا شما یه جایی گذاشتید و حالا در طول اون حالا پروسه‌ای که داره کدتون اجرا میشه میایید اون جعبه رو با حالا یه چیزایی مثلا پر میکنید. پس این لیست خالی رو ما خیلی استفاده میکنیم. حالا توی مثالی که آخر این جلسه میخوام بزنم دقیقاً یه همچین کاری میکنیم و یه لیست خالی تعریف میکنیم و حالا یه سری عدد رو توی اون ذخیره میکنیم. این لیست خالی چطوری تعریف میشه؟ فرضاً من حالا اسمش رو بذارم مثلا A مساویه با، شما کافیه که یه دونه براکت بذارید و الان لیست خالیتون تعریف میشه. الان ببینید من اگه اجراش کنم یه دونه لیست خالی به من میده. خب بیایم سراغ لیست های تو در تو که حالا بحث مهمی هستش. ببین شما گاهی چند تا لیست توی همدیگه دارید. فرضاً حالا من یه لیستی بنویسم اسمشو فرضاً بذارم نستد. فرض کنید که من مثلا یه لیستی دارم به این صورت، مثلا 1 و 2 و 3. بعد حالا مثلا یه لیستی دوباره توی همین داریم فرضاً 10 و 20 و حالا باز دوباره یه لیست مثلا توی همین باشه. حالا اینجا دیگه مثلا استرینگ هم استفاده کنیم A و B و حالا یه چیز دیگه. یه نکته که هست، شما میتونید حتی لیست ها رو مثلا یه لیستی که اون بالا تعریف کردید رو بیارید توی این لیست. مثلا من این لیست 2 رو میخوام بیارم توی این لیست قرار بدم. الان ببینید لیست 2 رو اینجا مینویسم و الان اگر من نستد رو خروجی بگیرم میبینیم که اون لیست 2 هم اینجا هستش. خب میبینیم که چند تا لیست اومدن حالا توی همدیگه قرار گرفتن و این حالا به صورت تو در تو هستن. ما با این لیست های تو در تو میتونیم بیایم ماتریس ها رو هم یه جورایی نمایش بدیم. البته که ما واسه نمایش ماتریس ها معمولا از حالا کتابخونه نامپای استفاده میکنیم و حالا کسی نمیاد از لیست خیلی استفاده کنه توی این موضوع. ولی خب حالا میشه در واقع با لیست ها هم یه ماتریس رو نشون داد. فرضاً من این ماتریس A رو میخوام بیام با یه لیست نشون بدم. خب می‌نویسم A مساویه با، خب یه دونه براکت میزنم، بعد حالا میام دونه دونه ردیف های این رو توی لیست های جداگونه می نویسم. مثلا این 1 2 3 رو توی یه لیست می نویسم، بعد حالا یه کاما میزنم، بعد میام سراغ ردیف دوم 4 5 6 رو توی یه دونه لیست و حالا 7 8 9 رو هم توی یه لیست دیگه. پس ببینید من یه دونه لیست میسازم، حالا 1 و 2 3 رو توش میریزم، بعد یه کاما میزنم، حالا میام سراغ ردیف دوم دوباره یه لیست میسازم، 4 و 5 و 6 رو توش میریزم و یه لیست دیگه میسازم و 7 و 8 و 9 رو هم میذارم اونجا. الان دقیقا این همین ماتریسی هستش که اینجا داریم، یعنی اون ماتریس A هستش که حالا اینجا دارید میبینیدش. حالا ممکنه بگید که شکلش حالا شبیه اون نیست. خب این نمایشش یکم فرق میکنه وگرنه همونه دیگه، یعنی هیچ تفاوتی با اون نداره، فقط حالا این پشت هم اینا رو نوشته. حالا میتونید شما بیایید اینجا اینتر بزنید بعد هر کامایی که گذاشتید، یکم نمایشش رو واسه خودتون قشنگتر کنید، خیلی شبیه تر بشه به ماتریس. اینو اگه اجرا کنید بازم همون نتیجه رو میده، ولی خب یکم بهتر اینجوری شما متوجه میشید که حالا این یه ماتریس هستش.
خب بحث بعدیمون راجع به ایندکسینگ هستش، یعنی همون اندیس گذاری. ببینید فرض کنید که من یه لیستی دارم حالا به اسم مای لیست و حالا این اعداد رو توی این لیستمون ما داریم. ما به دو صورت میتونیم اینو اندیس گذاری کنیم. یکی حالا به صورت مثبت هستش که حالا از این عدد اول شروع میکنیم، حالا با عدد 0 همیشه شروع میشه، اینو یادتون باشه از 1 شروع نمیشه. پس این با 0 شروع میشه، اول 0 بعد دومیه میشه 1 بعد 2 3 4 5 همینجوری میره بالا. و یه حالا نگاتیو ایندکسینگ هم داریم که این برعکس اینه و ما از آخر شروع میکنیم و اون عدد آخرمون رو در واقع -1 میدیم، بعد حالا اون قبلی اون در واقع میشه -2 بعد -3 -4 و به همین صورت. الان فرض کنید من بخوام همین مای لیست رو بیام تعریفش کنم. مای لیست، خب اینو حالا میخوام مثل خودش بیام بنویسمش. خب الان این مای لیست ما ساخته شد. حالا اینجا خروجی بگیریم ازش. خب فرض کنید که من میخوام بیام مثلا به این عدد 10 دسترسی پیدا کنم، این عدد 10 رو مثلا پرینت بگیرم. خب نگاه میکنم ببینم آیتم چندم هستش. ببینید این 0 این 1 2 3 4 و این 10 در واقع میشه پنجمی. پس من میتونم اینجوری بنویسم مای لیست، بعد یه دونه براکت بذارم توش بنویسم 5. این الان عنصر پنجم رو به ما میده، یعنی همون عدد 10 رو به ما میده. یا حالا مثلا اگه بخوام 100 رو در واقع دریافت کنم، باید بیام حالا 6 رو بنویسم چون عنصر ششم هست دیگه. ببین 0 1 2 3 4 5 6. پس من 6 رو مینویسم و حالا 100 رو به من میده. این به صورت پازیتیوش بود. حالا به صورت نگاتیو هم شما میتونید اینا رو بیایید و ببینید. مثلا من اگه بخوام این 100 رو بگیرم، خب این 111 -1 در واقع عنصر -1 مونه آخریه، بعد این 100 میشه -2. پس من اگه بنویسم مای لیست و حالا تو براکت بنویسم -2، بازم همون عدد 100 رو به ما نشون میده. پس اینم از بحث ایندکسینگ. حالا یک بحث دیگه ای که هست اینه که توی لیست های تو در تو این ایندکسینگ به چه صورت هستش. ببینید فرض کنید من همون حالا نستدی که یه لیستی نوشته بودم اونو نشون بدیم. خب می‌بینیم که حالا این یه لیست تو در تو هستش. فرض کنید من میخوام بیام به این B دسترسی پیدا کنم، یعنی میخوام B رو بیام و نمایش بدم. چطوری میتونم این کارو کنم؟ خب اول باید ببینیم که این آیتم چندم هستش. ببینید الان 1 میشه آیتم 0، بعد این میشه 1، این میشه 2، این کلش میشه 3 و اینم میشه 4. در واقع ما توی این نستد 4 تا آیتم داریم. خب پس من می‌نویسم نستد، ما کدومو کار داریم؟ ما در واقع با این کار داریم. ببین 0 1 2 این سومیه. پس من اینجا توی براکت می‌نویسم 3. خب اینو پرینت کنیم. اول میخوام مرحله به مرحله جلو. خب الان اینو به ما نشون داد. حالا توی این لیست جدیدی که اینجا داریم، اینجا B در واقع توی کدوم لیستمون هست، توی حالا کدوم عنصرمونه. ببین این 0 این 1 این میشه 2. پس باید یه 2 هم بیام جلوش بنویسم. حالا من اینو کپی کنم، پس یه براکت جدید میذارم و 2 رو هم مینویسم. الان ببینید خود A و B مون. حالا توی این لیست A و B این چندمین عنصر A 0 B میشه 1 دیگه. پس من حالا یه 1 هم باید جلوی این قرار بدم. براکت میذارم و 1 رو مینویسم. الان میبینید که به B هم ما دسترسی پیدا کردیم. خب یه بحثی که هست، شما حتی میتونید بیاید و این مقدارها رو تغییر بدید. فرضاً من میخوام همین B رو بیام عوضش کنم، مثلا B رو با C مثلا جایگزین کنم. کاری که انجام میدم اینه که حالا میام اون در واقع شمارش رو، اون حالا ایندکسش رو میام مینویسم، مثلا کاری که اینجا کردیم نستد، حالا 3 بعدش 2 بعد 1.
بعد حالا اینو میام تغییرش میدم، اینو می‌نویسم مساویه با فرضاً C. خب الان ما اینو اگر اجرا کنیم این C میره و با این مقدار قبلی جایگزین میشه. الان من نستد رو پرینت بگیرم، میبینید که الان اینجا B ما تبدیل شده به C. خب بیایم سراغ بحث اسلایسینگ. ببین بحث اسلایسینگ حالا همونطوری که از اسمش پیداست بحث ساده ما میخوایم بیایم یک بخشی، یک قطعه یا حالا یه تیکه از اون لیستمون رو مثلا بیایم ببینیم. فرض کنید که مثلا من یه لیستی داشته باشم، حالا فرضاً لیست 4 اسمشو بذارم. این لیست ما فرض کنید به این صورت باشه، مثلا 12 13 14 خب تا 18 این لیست رو ما داریم. فرض کنید من میخوام بیام اعداد حالا 14 15 و 16 رو از توی این لیست حالا خارج کنم و اینا رو به عنوان یه اسلایس داشته باشم. کاری که انجام میدیم خب همون لیست 4 رو مینویسیم و براکت هامون هم میذاریم. بعد باید بیام بگم از این عنصر، یعنی از این 14 تا این 16. چجوری اینو میگم؟ میام با ایندکسش اینو نشون میدم. الان ایندکس 14 چنده؟ این 0، این 1، 14 میشه 2. پس میشه از 2، بعد یه 2 نقطه میذارم، یعنی تا، یعنی از 2 تا، بعد جلوش باید بگم تا چند. من مثلا میخواستم 14 15 و 16 رو نشون بدم. دقت کنید که واسه این که حالا تا 16 رو نشون بدید شما باید ایندکس یه دونه بیشترش رو بزنید، یعنی باید ایندکس این 17 رو بزنید، چون خودمون آخریه نمایش داده نمیشه. مثلا الان 17 ایندکسش میشه 0 1 2 3 4 و 5. من اگه بگم 2 تا 5 اون موقع اینو پرینت بگیرم، میبینیم که 14 15 و 16 رو به ما نشون داد. حالا اینو به صورت در واقع نگاتیو هم میتونستم نشون بدم، یعنی بنویسم لیست 4 و از 2 تا، حالا به جای این 5 خوب بود بنویسم -1 -2. 17 -2 دیگه، به جاش بنویسم -2. الان اینم دقیقا همون خروجی رو به ما داد. حالا فرض کنید که من میخوام بگم که از 14 تا آخر لیست، یعنی تا 18. اینو چجوری میگم؟ اینو اینجا ببینید ما مینویسیم لیست 4، بعد براکت رو میذاریم. خب 14 که همون عنصر دومونه دیگه، 0 1 2. میگم از 2، بعد یه 2 نقطه میذارم، بعد دیگه محدودش نمیکنم، یعنی میگم از 2 تا حالا آخر لیست. الان اینو اگر پرینت کنم اینجا دیگه هیچ عددی ننوشتم. اینو اگه بریم پرینت کنیم میبینیم که 14 15 16 17 و 18 رو به ما میده. خب یا حالا واسه ابتدای لیست هم ما همینو داریم. فرض کنید من میخوام بیام 12 تا 14 رو مثلا داشته باشم. خب می‌نویسم لیست 4، بعد میتونم بگم 0 تا مثلا 14 ما 2، یعنی 0 1 2، ولی بعد یه دونه بیشترش رو بگم، یعنی 3 رو بگم، چون گفتم این انتهایی که می‌نویسید یعنی اون انتهای بازه رو بهتون نشون نمیده، یه بازه در واقع باز هستش. خب ببین 12 13 و 14 رو من نشون داد. حالا میتونید 0 رو هم مثلا ننویسید، یعنی چون ابتدا هستش، مثلا اون انتها که چیزی نمی نوشتیم میتونید اینجا هم همون کار کنید، یعنی یه 2 نقطه بذارید و 3 فقط انتهاش رو نشون بدید. الان ببینید همون شد 12 13 و 14. یه نکته دیگه که هستش، میتونید حتی گام رو هم مشخص کنید. مثلا من میخوام بگم از فرضاً 12 تا 16 رو بیا 2 تا 2 تا برو جلو، یعنی 12 رو بگیر، بعد 14، بعد 16. خب چجوری بنویسم اینو؟ می‌نویسم لیست 4، بعد براکت میذارم. حالا 0 رو میتونید بذارید، میتونید نذارید. از 0 تا حالا 16 که میشد 0 1 2 3 4، حالا یه دونه بیشترش میشه 5. از 0 تا 5، بعد دوباره یه 2 نقطه میذارید و حالا گامتون رو یا همون استپتون رو مینویسید. مثلا من میخوام 2 تا 2 تا بره، پس اینجا یه عدد 2 میذارم.
الان ببینید اینو اگه اجرا کنم میشه 12 14 و 16. ببینید الان ما 12 رو میگیریم، بعد میریم سراغ 14 و بعدم 16. خب حالا اگه بخوام بگم از اول تا آخر و کلا دو تا برو جلو چی؟ خب می‌نویسم لیست 4. بعد حالا ببین میخوام بگم از اول تا آخر دیگه میتونم 2 تا اینجوری 2 نقطه بذارم و مثلا محدودشون هم نکنم. بعد فقط یه دونه 2 بذارم که یعنی از اول تا آخر رو 2 تا برو جلو. الان ببینید 12 14 16 و 18. حالا اینجا میبینید 12 بعد 14 بعد 16 و بعدم 18. خب بیایم سراغ بحث بعدی که حالا لیست متد ها هستن. ببینید قبلا راجع به این متدها من یه توضیح خیلی کوچیکی توی همون ویدیو متغیرها دادم. حالا گفتیم که مثلا استرینگ ها میتونن یه سری فانکشن داشته باشن. مثلا شما با آپر میتونستید بیاید کل اون حروف یه استرینگ رو مثلا بزرگ کنید. اینجا ما کلی از اون فانکشن ها داریم که واسه لیست ها هستن و توی لیست ها استفاده میشن. بریم با هم دیگه اینا رو ببینیم. خب اولین، حالا من چند تا مهماشو نوشتم. حالا اولینشون دستور اپند هستش یا حالا فانکشن اپند هستش. این چیکار میکنه؟ اپند میاد و در واقع حالا یه آیتمی به اون آیتم های لیست ما اضافه میکنه. فرض کنید که من حالا مثلا یک لیستی به این صورت داشته باشم، حالا به صورت 1 2 3، بخوام عدد 4 رو هم به این اضافه کنم. خب می‌نویسم a.append، بعد حالا اون عددی که میخوام مثلا 4 رو می‌نویسم. خب اینو اگر ما پرینت بگیریم می‌بینیم که 1 2 3 و 4. این اپند خیلی استفاده میشه و از همه حالا این دستوراتی که ما نوشتیم مهمتر هستش. خب یا حالا هر چیزی میتونید در واقع اضافه کنید. میتونید حتی اینجا برید یه متن بنویسید، حالا یه استرینگ بنویسید و استرینگ مثلا به این لیست اضافه کنید. خب اپند حالا 2 تا محدودیت داره. یکی این که اون عددی رو که شما میگید حالا مثلا بیا اضافه کن، اون آیتمی رو که میگید بیا اضافه کن، میبره آخر لیست. یعنی حتما میبره دونه آخر لیست قرارش میده. و یه محدودیت دیگه هم که داره اینه که 2 تا عدد یا مثلا 3 تا عدد 4 تا عدد نمیشه بهش بدیم. ما فقط یه دونه آیتم میتونیم اینجا به اضافه کنیم. الان مثلا من اگه بنویسم a.append و مثلا توی این پرانتز بیام فرضاً بگم حالا مثلا 5 و 6 رو هم بیا اضافه کن، 5 و 6، یعنی 2 تا اگر بهش بدم این کلا بهم خطا میده. میگه که list.append حالا میگیره دقیقاً 2 تا، یه دونه آرگومان، شما حالا 2 تا دادید. خب پس این غلطه. اگرم بیام اینو توی یه لیست قرار بدم، یعنی اینجوری بنویسم 5 و 6 رو، اون موقع چه اتفاقی میفته؟ اون موقع هم در واقع اینا رو ببینید به عنوان یه دونه آیتم در نظر میگیره و اینجوری نیست که بیاد و اینا رو دونه دونه داخل این لیست ما قرار بده. خب برای رفع این حالا این مشکلی که هست میریم سراغ extend. extend دقیقاً میتونه واسه ما چند تا آیتم رو بیاره توی لیست حالا اضافه کنه. فرضاً من همون A رو حالا مثلا بگیرم همون 1 و 2 3 و 4. خب و حالا بخوام بیام و مثلا عدد 5 و 6 رو توی این مثلا اکستند کنم. خب میتونم بنویسم a.extend و حالا 5 و 6 رو توی یه براکت باید بنویسم. 5 و 6 رو بهش بدم و الان اگر a رو پرینت بگیرم میبینید که 1 2 3 4 5 و 6 هم در واقع اونجا قرار گرفتن. خب بریم سراغ بحث بعدی. شما به جای این اکستند حالا یه کار دیگه هم که میتونید انجام بدید اینه که از علامت جمع استفاده کنید. یعنی چی؟ یعنی بیایید مثلا بگید حالا A ما فرضاً همون، حالا بذارید دیگه من همینجور عددی نشونش بدم، 1 و 2
3 و 4 هستش. بعد میخوام بیام یه 5 و 6 هم به این اضافه کنم. میتونم از دستور جمع استفاده کنم و مثلا حالا 5 و 6 رو هم بیام به این اضافه کنم. الان اینو اگه اجرا کنیم اینم دقیقا همون مثل بالایی هستش، هیچ تفاوتی نداره. خب یا اینکه حالا این دستور مثبت اینجا کاری که واسه ما انجام داد اینه که این دوتا رو در واقع به همدیگه کانکت کرد دیگه، یعنی به همدیگه اینا رو وصل کرد. کلا دستورات جمع و ضرب و اینا توی لیست های کم متفاوته. مثلا شما اگه یه لیستی داشته باشید فرضاً اون 1 2 3 بیاید اینو مثلا بگید 3 ضرب در مثلا همین 1 2 3 چه اتفاقی میفته؟ ببینید این میاد 3 بار این 1 2 3 رو تکرار میکنه. مثلا می‌نویسه 1 2 3 دوباره می‌نویسه 1 2 3 و دوباره باز همینو می‌نویسه. پس این دستورات رو یه مقدار بهش دقت کنید. دستور بعدی دستور اینسرت هستش. حالا اینسرت چیکار میکنه؟ اینم باز میاد یه آیتمی رو به حالا اون عنصرهای لیست ما اضافه میکنه. فقط خوبیش اینه که میتونیم مکانش رو مشخص کنیم. فرضاً من A رو بگیرم 1 2 و 3. حالا بخوام بین 1 و 2 بیام یه دونه عنصر دیگه قرار بدم. بذار اینا رو چون با ایندکس ها نمیخوام قاطی بشن مثلا 5 و 6 و 7 بگیرم. حالا فرض کنید من بین 5 و 6 میخوام بیام یه عنصر دیگه بذارم. مثلا میخوام عدد 100 رو بیام بین 5 و 6 بذارم. کاری که انجام میدم می‌نویسم a.insert. بعد حالا اول میام اون جایگاه یا ایندکسش رو مشخص میکنم. خب ایندکس اینجا چنده؟ این 0 بعدیش میشه 1 دیگه، میشه 1 و حالا اون مقداری که میخوام اضافه شه مثلا من 100 رو میخوام اضافه کنم. خب حالا اگه A رو ما بیایم ببینیم میبینیم که 5 بعد 100 بعدش هم 6 و 7 یعنی 100 اینجا اضافه شد. خب دستور بعدی که داریم حالا دستور ریموو هستش. حالا این سه تا دستوری که ما داشتیم یعنی append، extend و insert اینا واسه اضافه کردن یه آیتم بودن. دستورات ریموو و پاپ اینا برای ریموو کردن یا حذف کردن یه عنصر استفاده میشن. خب فرض کنیم که یه لیست داریم مثلا 1 2 و 3 و حالا مثلا 4 هم بذار باشه. فرض کنیم این لیست رو داریم، حالا میخوایم بیایم یه عنصر اینو حذف کنیم. مثلا من میخوام بیام این 2 رو حذف کنم. خب می‌نویسم a.remove و بعد اون عددی یا حالا اون عنصری که میخوام حذف بشه رو اینجا می‌نویسم. مثلا 2 میخوام حذف شه، 2 رو می‌نویسم و حالا اگه اینو پرینت کنیم ببینید 1 3 و 4. دستور پاپ چی کار میکنه؟ ببین پاپ هم دقیقا شبیه همینه، فقط شما به جای اینکه خود اون عدد یا عنصر رو بهش بدید باید بیاید ایندکس اون رو بهش بدید. فرض کنید که A ما حالا همون قبلیه باشه، کپیش کنم. خب A ما همین باشه. حالا بخوام دوباره مثلا این 2 رو حذف کنم بعد می‌نویسم a.pop و ایندکسش رو بهش بدم. ایندکسش چنده؟ این 0 این 1. a.pop 1 رو اگر بزنیم و بعد A رو نمایش بدیم میبینیم که همون اتفاق افتاد. پس فرق ریموو و پاپ تو این هستش که پاپ ایندکس رو میگیره ولی ریموو میاد همون مقداری که میخوایم حذف کنیم رو میگیره. حالا اگه 2 تا از این مقدار داشته باشیم چه اتفاقی میفته؟ مثلا من میخوام عدد 3 رو حذف کنم ولی فرض کنید که بعد این 4 دوباره یه دونه 3 دیگه هم هست. ببین این دستور میاد و اولین مقدار 3 که بهش میرسه اونو در واقع حذف میکنه. الان من اینو اجرا کنم ببینید میشه 1 2 بعد این 3 حذف میشه 4 و اون 3 آخری که سر جاش هست. پس به اولین عنصر 3 که میرسه اونو حذف میکنه. خب دستور بعدیمون سورت هستش. حالا سورت چه کاربردی داره؟ حالا همونطوری که از اسمش پیداست میاد و به ترتیب میچینه دیگه، حالا از کوچیک به بزرگ حالا از بزرگ به کوچیک لیست ما رو مرتب میکنه. فرض کنید که حالا یه لیستی داشته باشیم A مساویه با
20 5 100 -10 مثلا اینو داشته باشیم. حالا بخوایم اینو مرتبش کنیم یه a.sort میزنیم و a ما به صورت مرتب از کوچیک به بزرگ در میاد. ببین -10 5 20 و 100. حالا اگه بخواید به جای اینکه افزایشی باشه یعنی از کوچیک به بزرگ مرتب بشه، اگه بخواید که برعکسش باشه یعنی از بزرگ به کوچیک مرتب بشه، باید حالا الان a رو ببینیم چیه. a ما همین -10 5 20 و 100 هستش. من اگر که بیام a.sort رو بنویسم، بعد داخل این پرانتز قسمت ریورس رو در واقع ترو بذارم، در واقع این آرگومان ریورس رو ترو کنم، اون موقع دقیقا برعکس واسه من مرتب میکنه، یعنی از بزرگ به کوچیک. ببینید 100 20 5 و -10. خب دستور بعدی دستور کانت هستش یا فانکشن بعد. کانت حالا کارش چیه؟ فرض کنید که یه لیست داشته باشیم، فرضاً 3 تا A توش باشه، حالا 3 تا 2 باشه و مثلا یه دونه 3. این دستور کانت واسه ما میاد و میشماره. مثلا من اگه بزنم a.count و مثلا میخوام ببینم چند تا یک توی این لیست وجود داره، یه دونه یک که بزنیم به اون میگه که 3 تا عدد یک وجود داره. یا مثلا میخوام ببینم چند تا 3 وجود داره، اونجا اگه 3 رو بزنم ببینیم که یه دونه 3 اینجا هست. خب بیایم سراغ ایندکس. ایندکس چی کار میکنه؟ ببین کاری که ایندکس انجام میده اینه که میاد و به ما میگه که اون عددی که ما بهش دادیم ایندکسش چنده. فرضاً من همین لیست رو داشته باشم. خب حالا اگه بیام بنویسم a.index و توی پرانتز مثلا بنویسم 3، میخوام ببینم عدد 3 چه ایندکسی داره. خب ببین ایندکسش 0 1 2 3 4 5 6 هست. اینو اگه اجرا کنیم ببینیم که 6 رو به ما میده. یا اگه بنویسیم 2، ببین اولین دویی که بهش میرسه رو به ما میگه ایندکسش چنده. الان این 0 1 2 3 ایندکسش 3 دیگه، کاری با بقیه‌اش رو نداره. اولین دویی که بهش رسید رو ایندکسش رو بهمون داد. دستور بعدی ریورس هست. ریورس دقیقا میاد برعکس میکنه. الان مثلا a ما همین باشه، بعد بیام بنویسم a.reverse. ببین چه اتفاق میفته. دقیقا لیست رو برعکس میکنم. ببین 3 اومد اول، بعد 2 هستن و بعدش هم 1 ها. خب این حالا فانکشن ها تموم شدن. بیایم سراغ حلقه فور و حالا لیست. اینا با هم دیگه حالا خیلی استفاده میشن. شما میتونید یه حلقه فور رو بیاید اینجوری بنویسید. مثلا بنویسید فور مثلا آیتم، حالا اسمش رو بذاریم آیتم. این مثلا حالا یه لیستی رو من بهش بدم. لیست حالا بذارید یه لیست از همه متغیرها بهش بدم. فرضاً AI with code هم بهش بدیم و مثلا حالا یه عبارت ترو هم بهش بدیم. خب ببین الان کاری که این حلقه فور انجام میده، مثلا میخوایم بیاد پرینت کنه حالا این آیتم ها رو. ببینید میاد یه دونه این عنصرهای این لیست رو میگیره. مثلا اول یک رو میگیره، بعد پرینتش میکنه، بعد میره دوباره میاد در واقع اول حلقه، میاد این بار AI with code رو میگیره، اینجا پرینتش میکنه، دوباره میاد اول حلقه، این دفعه ترو رو میگیره و پرینت میکنه. خب پس میبینیم که حالا حلقه فور هم روی یک لیست به چه صورت کار میکنه. دستور این هم ما میتونیم توی لیست ها استفاده کنیم و به چه دردی میخوره. شما میتونید بیایید با این دستور مشخص کنید که یک عنصر آیا توی یه لیست هست یا نه. فرضاً ببینیم A ما چی بود؟ A ما مثلا حالا این چیزی بود که اینجا میبینیم. فرض کنید من میخوام ببینم آیا عدد 2 یا عدد مثلا 3 توی این لیست هست یا نه. میگم 3 in A، یعنی آیا عدد 3 توی این لیست هست یا نه. این جوابش یا میشه true یا میشه false. حالا چون که اینجا 3 ما توی این لیست هستش، پس
به ما true رو میده. یا مثلا اگه بزنم 4 توی اون لیست نبود دیگه، پس به ما false رو میده. خب بریم سراغ یه مثال. این مثال حالا مثال خوبی هستش. ببینید گفته کدی بنویسید که در یک لیست اعداد زوج را تشخیص دهد. حالا یه لیست اعدادی داریم، میخوایم بیایم اعداد زوج رو توش تشخیص بدیم و آنها را در یک لیست جداگانه قرار داده و سپس پرینت کنن. پس یه لیست جداگانه باید واسهشون درست کنیم، اونا رو بریزیم، در واقع اعداد زوج رو بریزیم توی اون لیست که حالا درست کردیم. خب فرض کنید که حالا اعداد ما، حالا اسمشو نامبرز بذارم، اینا رو خودم فرضاً این چیزایی بنویسم، مثلا 20 12 -8 1 4 7. خب فرض کنید اینا اعداد ما باشه. حالا اول باید یه لیست خالی تعریف کنم. حالا لیست خالی الان اینجا ببینید که چه کاربردی داره. مثلا من یه لیست خالی تعریف میکنم به اسم مثلا، حالا مال اعداد زوج دیگه، میخوام اعداد زوجمو بیام توی این لیست بریزم به اسم مثلا ایون لیست. اینو خالی میذارمش، یعنی فقط یه براکت میذاریم. حالا میخوام بیام بگم چی، میخوام مثلا چیکار کنم. میخوام توی هر مرحله بیام این اعداد رو چک کنم، مثلا عدد اول رو اینو اول بگیرم، این 20، بعد ببینم آیا زوج هست یا نه. اگه زوج بود اون موقع بریزمش یا اپندش کنم توی این ایون لیست. خب پس ببین از این حلقه فور استفاده میکنم، میگم فور مثلا نام، حالا مخفف نامبر، توی حالا لیست نامبرز. بیا چیکار کن برای این آیتما یا اعدادی که توی این لیستن، بیا اگر که اون عدد، اگر که اون نامبر حالا باقی موندهش به 2 دقیقاً مساوی شد با 0، اون موقع چیکار کن؟ اون موقع بیا اون عدد رو در واقع اپندش کن توی ایون لیست، یعنی ایون لیست دات اپند نام. اون نام اگر که حالا زوج بود اپند میشه توی این لیستی که ما داریم. و حالا آخرش هم گفته که پرینت کنید، گفته سپس حالا اون لیست رو پرینت کنید. و آخرش هم میگیم که بیا پرینت کن حالا ایون لیست رو. خب من اینو اجراش کنم، ببینید چطوری شد. الان این لیست رو واسه من پرینت کرد. اول اومده این 20 رو نگاه کرده، خب 20 زوجه، پس ریختش توی این لیست. بعد 12 رو نگاه کرده، 12 هم زوج بوده، منفی 8 هم زوج بوده، 1 مثلا زوج نبوده دیگه اینجا نیستش، 4 زوج بوده، 7 و 5 هم که نبودن و آخرش هم 30. خب حالا میتونیم مثلا تعداد این لیستمون هم بیایم نگاه کنیم که مثلا چند تا عدد هستن. با دستور لن میتونم تعدادشون رو بگیرم که حالا 5 تا عدد هم هستن. حالا به عنوان تمرین شما یک برنامه بنویسید یا حالا کدی بنویسید که هم اعداد زوج رو توی یه لیست قرار بده و هم اعداد فرد رو، و آخرش هم حالا اونا رو پرینت کنه و بگه تعدادشون هم چند تا هستن. حالا اگر دوست داشتید میتونید توی کامنت ها هم حالا کدتون رو بذارید که من نگاه کنم و نظرم راجبش بگم. خب اگه این ویدیو واسهتون مفید بوده خیلی ممنون میشم اگر که ویدیو رو لایک کنید و کانالمون رو هم سابسکرایب کنید که از ویدیوهای بعدی و جلسات بعدی با خبر بشید. خسته نباشید. خدا نگهدار.